سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواییم با همدیگه مواد طبیعی رو بررسی کنیم که برای کاهش بزرگی پروستات به کار میرند و همینطور به عنوان درمانهای طبیعی برای پروستات شناخته شدند. اولی مواد رب اناره. رب انار بیشتر خواص این میوه رو در بر داره، اما خواص آب انار با خواص خود میوه مشابه نیست. زیرا انار مقداری آب داره و مقداری دانه که این دانه های چوبی مانند خودشون حاوی مواد ارزشمندی از جمله حاوی روغن هستند. در هنگام تهیه رب انار این دانه ها از دانه جدا میشن و میتوان گفت که رب انار بیشتر آب انار رو داره، اما از آنجا که برای تهیه رب باید مایع غلیظ‌تر بشه، آب انار رو میجوشونند و برخی از ویتامین ها از جمله ویتامین C اون از بین میره. اما قسمت عمده مواد مؤثر در رب انار باقی میمونه. رنگدانه های در انار از جمله ترکیب های ارزشمندی هستند که در رب انار باقی میمونن و باعث قرمزی اون میشن. از جمله خواص مشترک بین رب انار و میوه اون میتوان به خاصیت ضد سرطانی اون به ویژه برای سرطان پروستات و خنثی کننده سموم کبدی و محافظ کبد و همینطور آنتی اکسیدان قوی و تا حدی کاهنده کلسترول و فشار خون اشاره کرد. کلا انار به 3 دسته ترش، شیرین و ملس تقسیم میشه. این انارها رب اونها در 80% موارد خواص مشترک و مشابهی رو دارند، ولی در طب سنتی انار شیرین بعد از انار نیم ترش یا ترش و شیرین از انار ترش ارجحیت دارد. انار انواع گوناگونی داره که رنگ، طعم و اندازه اون متفاوته، اما خواص اصلی و کلی اونها تقریبا در همگی مشترکه. جالبه بدانید در ایران حدود 50 نوع انار وجود داره. اما نکته مهمی که در تهیه رب انار باید مورد توجه قرار بگیره اینه که دانه ها نباید هنگام تهیه خیلی تحت فشار قرار گیرند، زیرا سبب تلخ شدن آب انار میشن و در روش سنتی بعد از جدا کردن آب انار آن را ساعتها در ظروف مسی میگذارند و زیر آن آتش روشن میکنند تا غلیظ شود. اما در روش صنعتی این زمان کوتاه‌تر شده. هر گونه آلودگی، قارچ یا کپک موجود در انار هنگام تهیه رب و در اثر حرارت دیدن از بین میره. همینطور آلودگی ممکنه زمانی که رب رو در ظروف بسته‌بندی میکنیم ممکنه وارد این ظروف شوند. اگه بعد از تهیه رب در محیط استریل قرار بگیرد و ظروف بسته‌بندی و انتقال دهنده آن بدون آلودگی باشند، رب احتیاج به نگهدارنده نداشته و میتوان آن را در یک حرارت متعادل نگاه داشت. نگهداری رب در یخچال بهتره. ظروف رو تا لب پر میکنید و روی اون رو با روغن میپوشونید تا چیزی مثل هوا داخل آن نفوذ نکند. میتوان رب را در حرارت عادی آشپزخانه بدون اینکه کپک بزند نگه داشت. مواد بعدی سرکه سیب هست. سرکه سیب خام تصفیه نشده دارای خواص قابض کننده است و به کوچک شدن غده پروستات کمک میکنه. همچنین باعث کاهش وزن میشه و از عوارض بعدی مثل بزرگی پروستات از جمله عفونت دستگاه ادراری هم جلوگیری میکنه. برای درمان گیاهی بزرگی خوشخیم پروستات با استفاده از سرکه سیب 1 تا 2 قاشق غذاخوری سرکه سیب خام تصفیه نشده رو با 1 قاشق غذاخوری عسل در 1 لیوان آب گرم مخلوط کنید و حداقل 2 بار در روز میل کنید. همچنین می توانید 1 فنجان سرکه سیب رو به 1 وان آب سرد اضافه کنید و 10 دقیقه در آن بنشینید. مواد بعدی گیاه بابونه است. بابونه قسمت‌های زیادی برای استفاده داره، مخصوصاً گل بابونه که خاصیت ضد اسپاسم یا گرفتگی عضلات داره. همینطور خاصیت ضد عفونی کننده، ضد التهاب و مسکن هم داره. بابونه همچنین به عنوان آرام بخش ملایم هم استفاده میشه و برای افراد بالغ، کودکان و افراد مسن هم موثره. دم کرده یا چای اون برای تسکین گرفتگی یا علائم دردناک سیستم ادراری تناسلی بسیار مفیده. ترکیب آن با سنبلتیو و گل ختمی هم بسیار موثره. دوز مناسب برای درمان گیاهی بیماری پروستات 1 فنجان 3 بار در روز و تنتور آن 20 تا 50 قطره 3 بار در روز می باشد
گیاه بعدی سیر می باشه. سیر تقویت کننده، محرک، پایین آورنده فشار خون، ضد اسپاس و ضد میکروبیه. محققان ادعا میکنن که به درمان عفونت‌ها و انگل‌های بدن هم کمک میکنه. برای انقباض و گرفتگی عضلات مفیده و ترکیب اون با آکیناسه و گل مهرطلا برای درمان فعالیت میکروبی بسیار موثره. سیر حاوی آلینه و برای خارج شدن خواص آنتیبیوتیک آلین باید حتما جویده یا خرد شود. برخی تحقیقات ثابت کرده که سیر و پیاز ممکنه اثر مثبتی بر کاهش خطر ابتلا به بزرگی پروستات داشته باشند. همینطور کارشناسان توصیه میکنند که دوز استفاده برای درمان خانگی پروستات به شهر زیره. 3 حبه سیر رو 2 تا 4 بار در روز بجوید و یا 1 قاشق غذاخوری 3 بار در روز میل کنید. همینطور میتونید کپسول های سیر رو هم استفاده کنید. برای یافتن میزان مصرف کپسول از راهنمای دارو و یا پزشک متخصص خود هم میتونید کمک بگیرید. همینطور جدا از بحث درمانی خانگی پروستات 4 مرحله ساده برای تسکین بعضی از علائم بیماری پروستات هم مفید هستند. اولیش مردانی که عصبی و پر استرس هستند به دفعات بیشتر ادرار میکنند. باید سعی کنند استرس خود را با ورزش منظم و تمرین تکنیک های آرام بخش مدیریت کنند. 2. وقتی به توالت می روید وقت کافی بگذارید تا مثانه خود را کاملا خالی کنید. این کار کمک میکنه که کمتر به دستشویی نیاز داشته باشید. 3. درباره همه داروهایی که مصرف میکنید، چه داروهای تجویزی و چه بدون نسخه، با پزشک خود مشورت کنید، چون ممکنه بعضی از این داروها به مشکلاتتان بیفزاید. شاید پزشک دوز مصرفی یا زمان مصرف داروها رو تغییر بده و یا داروهای دیگر تجویز بکنه که مشکلات ادراری کمتر ایجاد بکنه. و 4. از عصر به بعد مصرف مایعات، به خصوص مایعات دارای کافئین و نوشیدنی های الکلی اجتناب بکنید. این مایعات میزان انقباض عضلات مثانه رو تغییر میدن و کلیه رو تحریک به ساختن ادرار میکنند و در نتیجه شبها نیاز به ادرار مکرر پیدا میکنید. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور خوشحال میشیم که کامنت های خودتون رو در قسمت زیر هم بنویسید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت